بامداد دوشنبه است بینندگان گرامی و شنوندگان عزیز. 21 مهر 1404 برابر با 13 ماه میلادی اکتبر. در این بامداد 21 مهر برابر با 13 اکتبر صبح همه شما بخیر. صبح پرخبری آغاز شده است. در حالی که با شما صحبت می‌کنیم 7 گروگان اسرائیلی از دست حماس آزاد شدند و قرار است بقیه آنها هم آزاد بشن. این پوشش ویژه ماست از آنچه که رخ می‌دهد. همینطور برای شما از اظهار نظر بنیامین نتانیاهو خواهیم گفت و دونالد ترامپ لحظات دیگر وارد شرم الشیخ در مصر خواهد شد برای شرکت در نشستی درباره صلح میان حماس و اسرائیل. همه اینها و بیشتر در این پادکست بامدادی، پادکست صبح بخیر. من علی همدانی هستم. صبحتون بخیر بینندگان و شنوندگان گرامی. آنچه که تماشا میکنید پخش زنده برنامه‌های ماست. اگر که از طریق یوتیوب نگاه میکنید، لحظاتی قبل خبر آمده است که همانطور که روی صفحه تلویزیون به صورت زنده از 2 نقطه از غزه و همینطور از میدان گروگانها در تل‌آویو میبینید، 7 گروگان اسرائیلی بینندگان گرامی آزاد شدن. همین دقایق پیش این اتفاق افتاده است. 7 گروگان اسرائیلی رو حماس آزاد کرده است. در جریان توافق صلح میان اسرائیل و حماس قرار هست که تعداد بیشتری از گروگانها امروز آزاد بشوند. آنچه که دیدید و خواهید دید به شما نشون خواهیم داد از نوار غزه است، جایی که صلیب سرخ بین‌المللی در کنار خبرنگاران و هزاران نفر منتظر دریافت گروگان‌های بیشتر هستند. 7 گروگان آزاد شدند و تحویل ارتش دفاع اسرائیل شدند. شب گذشته بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در یک پیام احساسی خطاب به مردم اسرائیل امروز دوشنبه را روز خجسته‌ای در تاریخ اسرائیل خواند. ببینید. אזרחי ישראל, אחיי ואחיותיי. برادران و خواهران من، امشب شبی احساسی است، شبی از اشک‌ها و شبی از شادی، زیرا فردا پسران به مرزهای خود باز می‌گردند. این رویدادی تاریخی است، آمیخته با اندوه از آزادی قاتلان و شادی از بازگشت گروگانها. این رویدادی تاریخی است که بسیاری باور نداشتند رخ دهد، اما رزمندگان ما باور داشتند. بسیاری از ملت باور داشتند و من نیز باور داشتم. میدانم که میان ما اختلاف‌های فراوانی هست، اما در این روز و امیدوارم در دوران پیشرو نیز دلایل بسیاری داریم که آن اختلاف‌ها را کنار بگذاریم، زیرا با نیروهای متحد پیروزی‌های بزرگی به دست آوردیم، پیروزی‌هایی که جهان را شگفت زده کرد و می‌خواهم بگویم هر جا جنگیدین پیروز شدیم. اما در عین حال باید بگویم نبرد هنوز پایان نیافته است. چالش‌های امنیتی بزرگی در پیش داریم. برخی از دشمنان ما می‌کوشند دوباره نیرو بگیرند تا بار دیگر به ما حمله کنند و همانطور که اینجا میگویند ما در آماده باش هستیم. همچنین فرصت‌های بزرگی پدید آمده که پیشتر وجودشان را نمی‌دانستیم، درست به سبب پیروزی‌هایی که به دست آوردیم. مطمئنم با همبستگی و همکاری هم بر چالش‌ها غلبه خواهیم کرد و هم از این فرصت‌ها بهره خواهیم برد. در طول جنگ من و همسرم بارها با خانواده‌های گروگان‌ها دیدار کردیم. رنجشان، دلتنگیشان و اشک‌هایشان را دیدیم. این دیدارها در هر تصمیمی که در زمان جنگ گرفتم همراهم بود. ما خانواده‌ها را در آغوش گرفتیم و به آنان قول دادم تا زمانی که عزیزانتان را باز نگردانم آرام نخواهم گرفت. می‌خواهم از سربازان ارتش اسرائیل، فرماندهان، نیروهای امنیتی، خانواده‌های داغدار که عزیزترینشان را از دست دادند، قهرمانان زخمی که درد را در جسم و جان خود حمل می‌کنند و از شما شهروندان اسرائیل سپاسگزاری کنم.
آنچه که شنیدید پیام احساسی شب گذشته نخست وزیر بنیامین نتانیاهو بود، خطاب به مردم اسرائیل درباره بازگشت گروگان‌های اسرائیلی که همین حالا که با شما صحبت می‌کنیم در حال آزاد شدن هستند. خبرگزاری رویترز همین حالا تایید کرده که 7 گروگان اسرائیلی دقایقی پیش آزاد شدند. تصاویری که روی صفحه می‌بینید رو رسانه‌های اسرائیلی دارن مخابره می‌کنن. در دست راست صفحه نوار غزه رو می‌بینید، مرز میان غزه و اسرائیل، و در سمت دیگر صفحه میدان گروگان‌ها در اسرائیل بود. خبرنگار رویترز که در میدان گروگان‌ها در اسرائیل حضور داره میگه هزاران نفر اینجا جمع شدند و مشغول تماشای بازگشت گروگان‌های اسرائیلی از طریق صفحه‌های بزرگ تلویزیونی هستند که در این محل نصب شده است و 1 ساعت هم در کنار این صفحه هست و نشان میدهد این ساعت که این گروگان‌ها دقیقاً چند ساعت در دست حماس بودند. 2 سال، بیش از 2 سال گذشته است. بینندگان گرامی، همونطور که میدونید از 7 اکتبر 2023 17 مهر ماه 2 سال پیش این گروگان‌ها توسط اسرائیل بعد از حمله حماس به جنوب اسرائیل و گروگان گرفتن غیر نظامیان و کشتن بسیاری در واقع در دست حماس هستند. آنطور که من دارم میبینم که یکی دیگر یک گروه دیگر از گروگان‌ها هم قرار هست تا دقایق دیگر، آنطور که خبرگزاری اسوسییتد پرس گزارش کرده، آزاد بشن. اما همونطور که به شما گفتم دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا هم تا دقایق دیگر در ساعت 7:20 بامداد به وقت لندن، 2:20 به وقت واشنگتن در شرم الشیخ فرود خواهد آمد، جایی که قرار هست نشسته صلحی برگزار شود امروز میان کشورهای مختلف از جمله کشورهای عربی اروپایی و درباره آینده باریکه غزه و رابطه با میان فلسطینی‌ها و اسرائیل صحبت شود. روز گذشته پیش از سوار شدن بر هواپیمایی ریاست جمهوری دونالد ترامپ به خبرنگاران چنین گفت: این یک رویداد واقعاً ویژه است. دیروز و امروز در اسرائیل حدود 500,000 نفر حضور داشتند و همچنین در کشورهای مسلمان و عرب هم همه در حال ابراز خوشحالی اند. همه در یک زمان شادند. چنین چیزی هرگز پیش از این اتفاق نیفتاده بود. معمولاً اگر یک طرف خوشحال باشد، طرف دیگر نیست، بلکه برعکس است. این نخستین بار است که همه شگفت زده و هیجان زدند و مایه افتخار است که شاهدش باشیم. اظهارات روز گذشته دونالد ترامپ بود پیش از سوار شدن بر هواپیما در ایالات متحده آمریکا. او در هواپیما هم با خبرنگاران صحبت کرد و از جمله گفت آنچه که اتفاق افتاده است اتفاق فوق‌العاده‌ای هست. آقای ترامپ در مورد آینده باریکه غزه و آغاز بازسازی این باریکه هم چنین گفت: اول باید از مردم مراقبت کرد، اما کار عملاً تقریباً بلافاصله آغاز خواهد شد. یعنی باید با برداشتن بسیاری از سازه‌هایی که اکنون در وضعیت ویران هستند شروع کنند. تقریباً تمام منطقه ویران شده. بنابراین باید همه آنچه آنجاست را پاکسازی کنند. بعضی سازه‌ها بسیار خطرناکند، در حال فرو ریختنند و اگر هنوز نیفتاده باشند به زودی خود به خود فرو می‌ریزند. این نخستین فرصتی است که در قرنها داشته تا در صلح باشد. همیشه منطقه‌ای بسیار بسیار عجیب بوده است. همیشه پر از مشکل بوده. مشکلات مذهبی، مشکلاتی که شاید در هیچ جای دیگر دنیا مشابه نداشته باشد و فکر می‌کنم حالا قرار است عادی شود. تنها چیزی که میتوان گفت این است که اگر عادی شود فوق‌العاده خواهد بود. اظهارات شب گذشته دونالد ترامپ بود بینندگان گرامی و شنوندگان عزیز که به خبرنگاران در هواپیمای ایرفورس وان، هواپیمای رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا گفتند. طور که خبرگزاری ها گفتند تمام شب گذشته در میدان گروگان ها در تل اویو جمعیت مالامال بود و اعلام شده بود که لحظه به لحظه بازگشت گروگان ها برای عموم مردم که میخواهند در طول این لحظات تاریخی و عمیقاً تاثیرگذار حضور داشته باشند پخش تلویزیونی خواهد شد.
صفحه‌های تلویزیون بزرگی در این میدان نصب شده است. بنیامین نتانیاهو همونطور که به شما گفتم گفته که آزادی گروگان‌ها یک رویداد تاریخی، رویدادی که به گفته او برخی باور نداشتند که ممکن است. آقای نتانیاهو با اشاره به اختلاف نظرهای داخلی در اسرائیل گفت ما اختلافات زیادی با یکدیگر داریم، اما امیدواریم بتوانیم در آینده این تفاوت‌ها را کنار بگذاریم. آقای ترامپ هم همونطور که به شما گفتم در گفتگوهایی که با خبرنگاران داشته در هواپیما گفته جنگ در غزه تمام شده است. صلیب سرخ در مسیر محل دریافت گروگان‌ها حضور داره، آنطور که ارتش اسرائیل مخابره کرده است. صلیب سرخ با برپا کردن یک بیمارستان صحرایی در واقع میکوشد تا اگر که لازم باشد کمک‌های اولیه پزشکی رو در اختیار این گروگان‌ها قرار بده. گزارش‌های خبری که مخابره میشه این هستش که در میان تیم پزشکی که در صلیب سرخ در بیمارستان صحرایی صلیب سرخ حضور داره روانشناسان هم هستند، به خاطر اینکه گفته میشه این گروگان‌ها به دلیل آنچه که حماس بر سر آنها آورده ممکن است برای ساعت‌ها حتی باور نکنند که آزاد شده باشند. رسانه‌های اسرائیلی تایید کردن که 7 گروگان آزاد شدن و نام اونها رو هم منتشر کردن. یک بار دیگه بریم ببینیم آنچه که دارد اتفاق میافتد. بله، هلیکوپترهای ارتش اسرائیل رو دارید میبینید که منتظر دریافت سایر گروگان ها هستند تا اونها رو در واقع به بیمارستان ها در سراسر کشور منتقل بکنند و در میدان گروگان ها در سمت چپ تصویر هم میبینید که جمعیت بسیار زیادی حضور دارند و مشتاقانه دنبال میکنند این رویداد تاریخی رو. 2 سال گروگان‌های اسرائیلی در دست حماس بودند، بسیاری از اونها کشته شدند و آنطور که دیروز جدی ونس معاون رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا گفت ممکن است اجساد برخی از آنها رو حتی نتونن برگردونن به خاطر اینکه معلوم نیست که حماس با جسد این گروگان‌ها حتی چه کار کرده است. خبرگزاری‌های مختلف لحظه به لحظه دارن گزارش میدن. گفته شده است که ممکن هست که آقای ترامپ در جریان سفری که به اسرائیل خواهد داشت با خانواده این گروگان‌ها هم دیدار انجام بدهد. نام این 7 نفر گروگان آزاد منتشر شده است: ایتان مور، گالی برمن، زیو برمن، ماتان انگرست، عمری میران، الون ایهال و گای گیلبوا دالال نام افرادی هستند که آزاد شدن. مادر یکی از گروگان‌هایی که قرار هست امروز آزاد بشه، ویکی کوهن، مادر نیمرود کوهن، در یک گفتگو که با رسانه‌ها داشته گفته است که امیدوارم بتوانم این لحظه را تحمل بکنم و از شادی دیدن پسرم سکته نکنم و نمیرم. به هر حال لحظات بسیار پر از احساسی هست برای بسیاری از کسانی که جریان جنگ رو دنبال کردن. در سوی دیگر هم همینطور هستش. همونطور که به شما در طول 2 روز گذشته گفتیم، آوارگان فلسطینی آغاز کردن بازگشتشون رو به نواحی شمال غزه. یادمون باشه که حدود 90% از جمعیت غزه، بینندگان گرامی، چیزی حدود 1,900,000 نفر در این باریکه بیجا شدند و به جنوب نوار غزه رفته بودند به خاطر اینکه مناطق شمالی صحنه جنگ میان اسرائیل و نیروهای حماس بوده است. مشخص نیست تعداد دقیق کشته‌ها چقدر است. هر کس چیزی میگوید در باریکه غزه. مسلماً طرف حماس و طرف فلسطینی شمار بیشتری رو اعلام میکنن و طرف اسرائیلی سکوت میکنه، اما آمارهای سازمان ملل متحد صحبت از چیزی حدود 64,000 کشته در باریکه غزه میده به دلیل جنگی که حماس آغاز کرد و اسرائیل آن را ادامه داد، به خاطر اینکه حماس نمیخواست که گروگان‌ها رو آزاد بکنه و 2 سال طول کشید که اینجا برسن. یادمون باشه که در جریان این جنگ میان حماس و اسرائیل دست کم 16 رهبر ارشد حماس کشته شدن، از جمله اسماعیل هنیه که در تهران کشته شد، یحیی سینوار که اکتبر سال گذشته ماه مهر کشته شد، محمد سینوار که بهار همین امسال کشته شد، مروان عیسی که معاون فرماندهی غزه بودش، صالح العروری هم که یکی دیگر از این معاونان بود از جمله کشته شدگان بودن. همینطور در جریان 2 سال گذشته بسیاری از رهبران ارشد حزب الله لبنان هم کشته شدند. دست کم 13 رهبر حزب الله لبنان از جمله فؤاد شکر، حسن نصرالله مسلماً، ابراهیم عقیل، هاشم صفی الدین و
همونطور که به شما گفتم حسن نصرالله از جمله کشته شده ها بودن. یک نگاه دیگه بندازیم به میدان گروگانها در تل‌آویو و همینطور باریکه غزه، میبینید که پرچم‌های اسرائیل رو به اهتزاز در آوردن. کسانی که منتظر هستن در مرز میان باریکه و هم اسرائیل که وارد بشن. همونطور که میبینید در تصویر، اگر نمیبینید من برای شما توصیف میکنم، بیمارستان صحرایی درست شده از صلیب سرخ مسئولیت دریافت این گروگانها رو به عنوان یک نیروی بی‌طرف در این منطقه حائل مرزی بر عهده دارد و قرار هست بعد از معاینات پزشکی که صلیب سرخ انجام میده اونها رو در اختیار گروگانها رو در اختیار نیروهای اسرائیلی قرار بدن تا اونها رو توسط هلیکوپتر به سراسر کشور ببرن. همونطور که به شما گفتم بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در جریان سخنرانی پر احساسی که دیشب داشت به اسرائیلی ها وعده صلح داد و گفت با وجود اختلافاتی که در طول سالهای گذشته وجود داشته است، اما امیدوار است که آنچه که رخ داده است روزی باشد که صلح بیاورد. اجازه بدید که خبرها رو با خبرهای مرتبط با ایران پی بگیریم، اما به بحث دریافت گزارش‌های بیشتر شما رو در جریان آخرین تحولات این مهمترین رویداد بین‌المللی قرار خواهیم داد. روز گذشته علی شمخانی عضو مجمع تشخیص مصلحت نظام حکومت و مشاور نظامی رهبر جمهوری اسلامی در گفتگو با جواد مگویی خبرنگار مفصلا درباره وقایع سالهای اخیر از جمله همین جنگ 12 روزه با اسرائیل میان جمهوری اسلامی و اسرائیل صحبت کرد. او در بخشی از این گفتگو از جمله گفته دلیل حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی عملکرد ضعیف موشک‌های جمهوری اسلامی در جریان دو عملیات وعده صادق 1 و 2 بوده که نشان داد توان موشکی جمهوری اسلامی آنچه که ادعا می‌کند نیست. تماشا کنید. علی شمخانی رو تماشا بکنیم. بله علی شمخانی رو با هم تماشا بکنیم بعد برمیگردیم. توانمندی وعده صادق 1 و 2 به نتیجه و قابلیت مورد نظر فرماندهان نظامی نرسید. یکی از کسانی که مرتبی رو میگفت، حالا همین تهمتی که بعضی میزنن یا سردار رشید بود، جدول تهیه کرده بود که ما چند تا موشک زدیم، چند تا موشک عبور کرد، چند تا موشک به هدف رسید، چند تا موشک کنار هدف خورد و با توجه به این برآورد اسرائیل دچار خطا خواهند شد در محاسبات خود. اینو سردار باقری میگفت؟ سردار رشید اصلا همیشه زیر بغلش می‌جدول. یعنی سردار رشید میگفتش که وعده صادق 1 و 2 به دلیل عدم موفقیت‌های نهایی اسرائیل رو به خطا خواهد برد. آره که ایران اون چیزی که راجع به توان موشکیش میگفتیم این نیست. علی شمخانی در بخش دیگری از این گفتگو گفته است که در دهه 70 که وزیر دفاع بوده باید بمب اتمی می ساخته و گفت اگر زمان بازگردد حتما این کار را خواهد کرد. تماشا کنید. برنامه ساخت بمب هسته‌ای بودی تو وزارت دفاع اون زمان ای کاش می بودیم. اون موقع میدونید من موقعی که وزیر دفاع بودم دولت حاکم دولت آقای خاتمی بود. آدمی که دنبال گفتگوی تمدن است که دنبال بمب هسته‌ای نمیرفت، ولی یک شورایی بود که روی این موضوع تصمیم میگرفت. تو اون شورا هیچ وقت به فکر بمب هسته‌ای نرفتید؟ میگم گفتگوی تمدن با بمب هسته‌ای. یعنی هیچ وقت تو دهه 70 که وزیر دفاع بودید به بمب هسته‌ای فکر نکردید؟ ای کاش فکر میکردم. حالا فکرش که جرم نیست، اگه فکر کردید بگید. این امروز که ثابت شد ایران باید در کنار خودش چون توانمندی رو فراهم میکرد. آیا شما اگه برگردید میرید سراغ بمب هسته‌ای؟ اگه برگردید دهه 70 وزیر دفاع بشید؟ بله حتما میرم. اظهارات علی شمخانی بود. یادآوری میکنم آنچه که در طول 2 سال گذشته رخ داد و در نهایت به جنگی میان اسرائیل و جمهوری اسلامی هم بدل شد نتیجه همین سیاست‌های جمهوری اسلامی بود. جمهوری اسلامی در جریان 2 حمله موشکی وعده صادق 1 و 2 کوشید تا توان موشکی خودش رو به رخ جهان و اسرائیل بکشه، اما آنطور که علی شمخانی اذعان کرده در عمل به دلیل آنکه به دنیا نشان داده شد که جمهوری اسلامی توان موشکی قابل توجهی ندارد، اسرائیل توانست در برنامه‌ریزی دقیقی به جمهوری اسلامی حمله بکند. به هر حال دیروز این سخنرانی علی شمخانی بسیار خبرساز شد. یک بار دیگه نگاه بکنیم به جریان آزادی
گروگان‌های اسرائیلی. برای شنوندگان پادکستمون اجازه بدید که من توصیف بکنم آنچه که داریم در تصویر می‌بینیم رو. تصاویری که خبرگزاری‌ها و شبکه‌های تلویزیونی اسرائیل دارن مخابره می‌کنن از دو نقطه هست. یکی در نقطه‌ای هست که بسیاری از طرف غزه دوربین‌های تلویزیونی هستند که نشان می‌دهد لحظه آزادی گروگان‌های اسرائیلی رو. جمعیت بسیار زیادی حتی در باریکی غزه هم جمع شدن. یادمون باشه که فلسطینی‌ها هم منتظر دریافت زندانی‌های خودشون هستن. در طول 2 سال گذشته صدها نفر فلسطینی به جرم همکاری با حماس توسط ارتش دفاعی اسرائیل دستگیر شدن و در نقاط مختلف اسرائیل زندانی بودن که قرار هست آزاد بشن. فلسطینی ها منتظر هستند تا اونها آزاد بشن. در نتیجه در طرف باریکه غزه اونها منتظر هستند. در طرف دیگر هلیکوپترهای اسرائیلی رو ما در تصویر می‌بینیم که منتظر هستند تا گروگان‌های اسرائیلی رو بعد از آن که توسط صلیب سرخ بین‌المللی پذیرش شدند و معاینات اولیه شد اونها رو تحویل بگیرن ببرن. لحظاتی هستش که برای بسیاری از اسرائیلی ها پر از احساس هستش. در طول 2-3 شب گذشته همونطور که آقای ترامپ هم گفتش، مثلا در روز گذشته 500,000 نفر در جریان تجمع در تل اویو جشن گرفته بودند و حالا هم در میدان گروگان‌ها جشن بزرگی برپاست. افراد بسیار زیادی آنجا حضور دارند تا در تماشای که به تماشای لحظه آزادی گروگان‌های اسرائیلی بنشینند که قرار هست امروز آزاد بشن. 7 نفرشون آزاد شدن، 20 نفر رو اسامیشون رو حماس داده است و قرار هست که اونها امروز آزاد بشوند. گروه حماس لحظاتی قبل این خبر فوری است که همین لحظه به دست ما رسیده است، گروه حماس تایید کرده است که این 7 نفر گروگان رو تحویل نیروهای اسرائیلی داده است که اسامیشون هم منتشر شدند و منتظر هستیم تا تصاویر اولیه‌شون رو ببینیم. دولت اسرائیل و همینطور خانواده گروگان‌ها از مردم خواستند تا به خانواده ها اجازه بدن تا زمانی رو با عزیزانشون بگذرانند، به خاطر اینکه به هر حال 2 سال هست که معلوم نیست بر آنها چه گذشته است. پیش بینی میشه که در طول هفته‌ها و ماه‌های آینده گزارش‌های حیرت آوری رو بشنویم و از آنچه که بر سر این زندانیان اسرائیلی گذشته است. بار دیگر به شما بگویم که باز خواهیم گشت و این خبرها رو برای شما مفصلا گزارش خواهیم کرد. اما در گزارش‌های مرتبط با ایران، در حالی که دولت جمهوری اسلامی با وعده‌های تکراری از کنترل تورم سخن میگوید، واقعیت در خیابان‌ها و سفره مردم در عمل چیز دیگری است و بسیاری از تورم افسار گسیخته در ایران میگویند. با این همه مقامات جمهوری اسلامی میگویند تحریم‌های شورای امنیت کوچکترین اثری نداشته است، اما گرانی مداوم، کاهش قدرت خرید و سقوط طبقه متوسط تصویر روشنی است از اقتصادی که دیگر به مرز فروپاشی رسیده. تورم در ایران فقط یک پدیده اقتصادی نیست، ابزاری است برای تامین هزینه‌های دولت از جیب مردم. در گزارش خبرنگار اقتصادی من و تو از ایران می‌بینید چگونه جمهوری اسلامی سال‌هاست با راهزنی شبانه از جیب کارگران، بازنشستگان و کارمندان به حیات خود ادامه می‌دهد و چرا تورم به بزرگترین شکل دزدی قانونی در ایران تبدیل شده. این گزارش خبرنگار ماست از ایران. تورم دزدی شبانه دولت‌ها از جیب شهروندانه و جمهوری اسلامی مدت هاست که به دزدی شبرو تبدیل شده. در شرایط تورمی ثروتمندان صرفاً به دلیل داشتن دارایی و افزایش قیمت اون دارایی‌ها ثروتمندتر میشن و فقرا و اقشار کم درآمد بدون هیچ خبط و خطای اقتصادی ناتوان و فقیرتر میشن. مزدبگیرانی که بدون هیچ خطایی در رفتار اقتصادیشون هر روز صبح که از خواب شبانه بیدار میشن میفهمن از قدرت خریدشون کاسته و فهرست نداشته ها و آرزوهاشون بلند بالاتر شده. آخرین آمارهای رسمی منتشر شده از وضعیت تورم نشون میده که عمده فشار و بار تورم بر دوش طبقه متوسط و همچنین طبقه کم درآمده. تورم نقطه به نقطه بیانگر تغییر شاخص قیمت در یک ماه مشخص نسبت به ماه مشابه سال قبله و تورم ماهانه درصد تغییر قیمت در یک ماه نسبت به ماه قبل خودش رو نشون میده. اهمیت تورم ماهانه در اینه که مجموع تورم همین ماه هاست که با هم جمع زده میشه و تورم 12 ماه سال رو مشخص میکنه.
با هم نگاهی بندازیم به تورم نقطه به نقطه شهریور ماه 1404 با ذکر این نکته که این آمار رسمیه که مرکز آمار جمهوری اسلامی منتشر میکنه و خیلی از اقتصاددانها معتقدن واقعی نیست و تورم واقعی بسیار بیشتر از این هاست. خوراکی‌ها و آشامیدنی‌ها در شهریور ماه امسال نسبت به شهریور سال گذشته با 57.9% افزایش قیمت صدرنشین رشد قیمت‌ها هستند. یعنی غذا و خوراک مردم روز به روز دارن گرونتر میشن. سیگار و دخانیات هم 50% رشد قیمت داشتن. لوازم خانگی 46% گرونتر شده. هزینه بهداشت و درمان و سلامت مردم 45.5% از پارسال گرونتر شدن. هزینه تفریح و همچنین اقلام فرهنگی 41.2% گرونتر شده. آموزش 38.6% افزایش قیمت داشته. ایرانی‌ها در شهریور امسال 37.7% بیشتر از پارسال برای پوشاک و کفش هزینه کردند. حمل و نقل هم 37.2% گرونتر شده. آب و برق و گاز هم 36% رشد قیمت داشتند. همونطور که گفته شد، این اعدادیه که مرکز آمار به عنوان آمار رسمی اعلام میکنه و تورم واقعی حداقل 2 تا 3 برابر این اعداده. از اونجایی که مواد غذایی سهم اصلی رو در هزینه‌های مصرفی خانوار دارن و انسان‌ها هر هزینه‌ای رو که بتونن حذف کنن نمیتونن غذا نخورن، نگاهی به تورم مواد غذایی جالب توجهه. یک مقدار بازه زمانی مورد بررسی رو هم بلند مدت‌تر در نظر می‌گیریم. از سال 1394 تا سال 1404، یعنی در یک بازه زمانی 10 ساله، قیمت خوراکی‌ها و مواد غذایی به طور میانگین 33 برابر شده، در حالی که حداقل حقوق کارگران و مزدبگیران ایرانی در این مدت زمانی تقریباً 14 برابر شده. یعنی افزایش حقوق‌ها هیچ تناسبی با تورم نداره و قدرت خرید کارگران و کارمندان به شکل بسیار معناداری کاهش پیدا کرده. ریشه این تورم هم چیزی نیست جز کسری بودجه دولت و ناترازی و ورشکستگی بانک‌ها که دولت مجبور برای جبران اونها مرتب پول بی پشتوانه چاپ کنه و در واقع با راهزنی و دزدی شبانه و به بهانه فقیرتر کردن مردم به حیاتش ادامه بده. گزارش خبرنگار اقتصادی ما رو از تهران شنیدید، از ایران شنیدید با صدای بازسازی شده. البته یک بار دیگه بریم به میدان گروگان ها. میبینید که بله، تصاویری که دارید تماشا میکنید تصاویر لحظه‌ای هست که یکی از گروگان های اسرائیلی آزاد شده است و مشغول ویدیو چت هستش با خانواده‌اش. به هر حال لحظات بسیار باحساسی هستش. 7 نفر رو تایید کردن که آزاد کردن. آقای ترامپ، من به شما گفتم که از واشنگتن به مقصد شرم الشیخ در حرکت هستش، اما قرار هستش که توقفی کوتاه هم در اسرائیل داشته باشه، جایی که با بنیامین نتانیاهو دیدار بکنه. مردم در اسرائیل به نشانه تشکر از او در مسیر فرودگاه بنگورین در ساحل مدیترانه در تل آویو در واقع نقشی رو از پرچم اسرائیل کشیدن و با دو رنگ قرمز و آبی که رنگ‌های دو کشور اسرائیل و آمریکا هست نوشتند thank you یا مرسی که از آقای ترامپ تشکر بکنند. آقای ترامپ وقتی که هواپیمای ایرفورس وان به هر حال میگذره از تل آویو تا در فرودگاه بنگورین، فرودگاه اصلی اسرائیل میان تل آویو و اورشلیم فرود بیاد، این رو خواهد دید. تا لحظات دیگر هم این اتفاق خواهد افتاد. 7 اسرائیلی همونطور که به شما گفتم
از دست حماس آزاد شدند. بله، تصاویری رو داریم مشاهده میکنید اگر که برنامه رو دارید تماشا میکنید از طریق یوتیوب یا تلویزیون در این لحظات که از شادی و خوشحالی مردم میگوید در لحظه آزادی گروگانها. در طول روز ما امروز این خبر رو بارها و بارها و بارها پوشش خواهیم داد. قرار هست امروز دست کم 20 گروگان اسرائیلی آزاد بشوند و گروگانهای فلسطینی هم از زندانهای اسرائیل. سپاسگزارم که در این بامداد پرخبر با ما همراه بودید. به همراه امیرعلی خراسانی تهیه کننده برنامه، روز بسیار خوبی برای همه شما آرزو میکنم.